راجع به آیت الله آقای جوادی به نظر من حوزه وامداری ایشونه. واقعا ایشون کار بزرگی انجام دادن. اینی که از یه جای کوچکی انسان شروع کنه تفسیر قرآن رو و 40 سال اون رو ادامه بده، این کار آسانی نیست. یعنی فکر میکنه انسان، وقتی فکر کنه خواهد دید کار خیلی بزرگی است. این استقامت بر این کار، خسته نشدن بر این کار، تردید پیدا نکردن در ادامه این کار، بلکه شاید، حالا من البته توفیق پیدا نکردم این رو نگاه کنم بفهمم، احتمالاً شوق و ذوق مفسر محترم در گذشته زمان نسبت به آیات بیشتر هم شده باشه. احتمالاً باید اینجور باشه. اینی که انسان مبتهج به این کار باشه، کار رو قرآن، این خیلی با ارزش. خداوند انشالله به ایشون اجر بده، عمر ایشون رو طولانی کنه و این نشاطی که موجب شد ایشون بتونن این کار رو در این مدت طولانی ادامه بدن، این نشاط رو انشالله خداوند در ایشون حفظ کنه.